چطورید بچه‌ها؟ به کانال خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم آلبوم جک بویز 2 از لیبل جک بویز که لیبل ترویس اسکات رو تحلیل و بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. Let's go. تولدم نمی‌کنم شمع رو فوت می‌کنم ایزا رو دود شده کیفمو کوک سک میرم بالا گرم بشه سرمایتون. بالاخره امام و بچه‌هاش آلبومشون رو ریلیز کردن. یه چند روزه که روی این آلبوم قفلی زدم. بس آلبومش خفنه. جک بویز لیبل خود ترویس اسکات که آرتیستایی مثل سوفیگو، دان تالیور، شیک وست و چیس بی عضو این لیبلن. این آلبوم برخلاف جک بویز 1 که 7 تا ترک داشت، تقریبا 17 تا ترکه. به علاوه 3 تا بونوس ترکش که میشه 20 تا ترک. بعد از دیس ترکی که گروه کلیپس به ترویس اسکات داد به اسم سوبیت، یه آلبوم به اسم لت گاد سورد ام اوت پخش کردن. ترویس هم کار جالب و هوشمندانه‌ای کرد. به جای اینکه بیاد خودش مستقیم جواب دیسشونو بده، اومد آلبوم جک بویز 2 رو درست همون روزی که آلبوم کلیپس ریلیز شد ریلیز کرد که همین موضوع باعث رقابت شدید بین این دو آلبوم شد و آلبوم جک بویز 2 تونست تو رکورد فروش آلبوم رکورد آلبوم کلیپس رو بزنه و رفت تو صدر جدول بیلبورد. کلا ترویس و اعضای لیبلش اینجوری نیستن که دیس مستقیم به کسی بدن، نامحسوس میان دیس میکنن و اسم کسی رو نمیارن. و خود ترویس هم گفته من بیشتر سعی میکنم با عدد و رقم‌های فروش آلبوم و استریما موفقیت خودمو نشون بدم تا اینکه بیام مستقیم یه نفر رو دیس کنم. این آلبوم فیچرینگای خیلی خفنی داره مثل 21 سویج، کودک بلک، NBA یانگ بوی، گلوریلا، ییت، فیوچر، پلیبوی کاردی، واکا فلاکا فلیم. کاور آلبوم پسران دوز رو میبینید که واقعا هم دارن از روی دیوار میپرن. همیشه هم اسکی ماسک دارن مثل دزدا که اگه این کار دزدی نیست چیه بس. از کاورش مشخصه که فضاش دارکه. ترک اول یا اینترو این آلبوم جک بویز 2 رادیو. رادیو مثل رادیو الورز بود. توی اینترو این آلبوم رپر پیشکسوت بامبی میاد از ترویس اسکات و جک بویز تعریف میکنه. میگه اونا میراث هیوستنن و آینده این کار دستشونه، پس بهتره بهشون گوش بدید. مصاحبه رادیویی بیشترین بیت میت هم نداره. بامبی داره میگه جک بویز دارن تاریخ هیوستن رو تکرار میکنن و یه سری کوچر میگه دیگه ولش. ترویس و جک بویز ثابت شدن دیگه، نیاز به تایید ندارن. ترک دوم شمپین ام ویکی با همکاری ترویس اسکات، دان تالیور و واکا فلاکا فلیم. پارکورس واکا فلاکا اینقدر تو این ترک جیغ و داد میکنه اصلا نمیذاره بفهمیم که ترویس اسکات و دان تالیور چی میخونن. خوب شد ترویس یه دونه ورژن بدون واکا فلاکاش هم پخش کرده وگرنه کلا این آهنگ دیده میشد توش. اسکیش هی میاد مادر جنده چی میخوای مگه راکه؟ داره یارو ملودی که آروم میخونه و اونجا میاد جیغ و داد میزنه. اصلا تناقض داره این. چرا نباید با هم یکی باشه؟ اگه اون ورژن دومش رو بخوایم حساب کنیم ترک خوبیه. این ترک اولش ملودیک شروع میشه، بعدش هم یه دراپ خفن داره و بیتش هارد میشه. ترویس ورسشو میگاد تو این ترک. طبق معمول راجع به زندگی لوکسش میگه، موفقیتشو داره جشن میگیره، در مورد تفریحاش میخونه چون از اسم ترک مشخصه دیگه، شمپین ام ویکی. ویکی مخفف ویکیشنه به معنی سفر. بیتش هم تو فضای همون آلبوم جک بویز 1 و اشروورد و تمام ترک های آرامش بخش خود ترویس و دان تالیور. یه جواب غیر مستقیم به دیسای پوشاتی هم میده که توش میگه شهر رو من مال خودم کردم، همه به من گوش میدن، من یک بازیم و این داستانا. یه انتظار داشتن که جوابشون رو بدم ولی جوابشون رو نمیدم و با عدد و رقم ها موفقیتمو نشون میدم. هر کدوم توی چی خفنن دیگه، نمیشه گفت این خفنه اون خفن تره. هر کدوم نقاط قوت خودشون دارن. کلا اتوتیون و خارشو گیدن تو این ترک واقعا هم خفن شده دیگه. شامپاین واز کردن به نشانه موفقیت و جشن گرفتنه. خارجی‌ها این کارو میکنن. ما اینجا نهایتش باید آبجو واز کنیم. اونا آبجوی مخمری. ترک سوم 2000 اکسکورشن با همکاری ترویس اسکات، دان تالیور و شیک وست. اسم این ترک به یه مدل فورد که تو سال 2000 تولید شده اشاره میکنه. قدرت و اصالت قدیمی آمریکایی رو نشون میده. این ترک فاز وسترن و کانتری به آدم میده، مخصوصا با این گیتار الکتریکی که داره، شبیه ترک پاور از کانیه وسته. بیتش سویچ میشه و یه دراپ خفن داره تو اول این ترک. خودم خیلی حال کردم. موزیک ویدیو هم داره، پیشنهاد میکنم حتما ببینید. کلا دیگه ترک ها مثل قدیم نیست که یه بیت یه نواخت داشته باشه. چند دفعه بیت عوض میشه، هر جا که یه نفر میخونه یه جوری دیگه است. اولش ترویس میاد بیت هارد میشه، بعدش دان تالیور میاد بیت اسلو میشه، بعد دوباره شیک وست میاد بیت میره بالا، دوباره دان تالیور میبره پایین. مثل نمودار سینوس کوسینوس میمونه، نوسانش زیاده. ولی در کل ترک خفنیه. تو این ترک در مورد موفقیت‌های گذشتهشون میگن، به منتقداشون حمله میکنن و کلا میگن همیشه ایده‌های نو داشتیم و خلاق بودیم، نباید بهمون انتقاد کنید. منظورشون اینه که سبک جدید آوردیم همیشه. ترویس اینجا فلوش خفنه، شیک وست هم باحال بود. تو این ترک انگار که تو ماشین زمان سوار شدن و روزای خفن و درخشان گذشتهشون نگاه میکنن. دوباره موفقیتاشون رو جشن میگیرن. دان تالیور هم با صدای آرامش بخش و اتوتیونی خودش فضا رو خفن کرده. آخر ترک هم ترویس میاد فضا رو معنوی آروم میکنه. روح آدمو از بدنش جدا میکنه.
ترک چهارم کیک اوت با همکاری 21 ساویج. بیت این ترک خیلی هایپر و پر انرژیه. این ترک هم مثل ترک شمپین ام وکی که واکا فلاکا دیده بود تو ترک، اینجا هم 21 هی میاد از اینترو هی شروع میکنه چر گفتن تا بک وکالش اصلا نمیذاره بفهمی ترویس چی میگه. این ترک هم 2 پارت و بیت سویچ میشه. پارت اولش خودم بیشتر دوست داشتم تا پارت 2. 21 هم کلا اینجا بک وکال میگه دیگه، ورسی چیزی نداره ولی باز قابل تحمل تر از صدای واکا فلاکاست. این خورده لشتره، اون کل اومده بود داد میزد. تو این ترک ترویس در مورد قدرت و تصمیم گیری بیرحمانه و بیرون انداختن افراد از دایره اعتماد خودش صحبت میکنه و کلا تو کاراسش هم میاد میگه وقتی ما تو این بازیم شما بیرون انداخته میشید. در مورد انواع خیانت و فاصله گرفتن از افراد غیر قابل اعتماد صحبت میکنه. خود کلمه کیکد اوت به معنی اینه که بیرونت میکنم و تو این ترک هم منظورش اینه که اگه هم وایب نیستیم هم مسیر نیستیم بیرونت میکنم. بیتش سنگینه، ریتم تندی داره، بیسش هم خفن و قویه. یه ملودی دارک الکترونیک هم استفاده کرده. ترویس با این چند تا ترک اول میاد قدرت خودش رو ثابت میکنه دیگه. از اینکه چرا ترویس خفنه داره دفاع میکنه. یه جورایی خودش رو مافیای این بازی میدونه. ما دیگه انقدر بزرگ شدیم و گنده شدیم، مافیای ما میتونیم تعیین تکلیف کنیم. ترک گنگ و پر انرژی بود. گنگلش دیگه یه خورده. خودم این ترک رو دوست داشتم. شما هم تو کامنت ها بنویسید بیشتر از کدوم ترک های این آلبوم خوشتون اومد. ترک پنجم دامبو با همکاری تراویس اسکات. بیت این ترک خیلی خفنه و منو یاد آلبوم استروورد میندازه. ملودی که اولین ترک میاد دقیقاً این ترک استارگیزینگه. Rolling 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 got me stargazing psychedelics got me going crazy. این ترک یه تایپی از ترپه که خیلی کمتر از ترویس شنیدیم. ترکش خیلی پر انرژی و خفنه. یکی از ترک‌های مورد علاقه خودم از این آلبومه. تو این ترک هم ترویس بیشتر زندگی مجلل خودش و موفقیتاشو جشن میگیره. در مورد لایف استایل لوکس خودش صحبت میکنه. در مورد وایب هیوستن صحبت میکنه. کلا آهنگای ترویس و گروهش بیشتر وایب خوبی به آدم میده و روح آدمو ارضا میکنه. به خاطر همین حتی اگه از لیریکش چیزی نفهمیدید اشکال نداره. بازم میتونید باهاش وایب بگیرید. فلوهاش اینجا خیلی کوتاهه، بعد سوار بیت بالا پایین میپره. ترک هم کلا یه ورسه، پری کاروس و کاروس داره که جفتش هم ملودیکه. کلا کارو خیلی خفن در آورده. خودم راضی بودم ازش. ترک ششم این آلبوم MM3 از سوفیگو. این ترک یه بیت خیلی خفنی داره، صدای زنگوله ریتمینگ الکترونیکه. این ترک هم ترپ ملودیک و پر انرژیه. سوفیگو به حالت ملودیک گنگ میخونه تو این ترک. خودم خیلی فضای ترک رو دوست داشتم. انرژی ترک خیلی بالاست، آدمو میگیره بلند میکنه. این ترک هم باز موزیک ویدیو داره، اگه دوست داشتید برید ببینید. سوفیگو تو این ترک در مورد پولدار بودن خودش و استفاده از برندهای معروفی مثل میسون مارجلا و سین لارنت میخونه. کلا هم میگه نشه‌ام خیلی بالام. منظورش هم اینه که خیلی لولم بالاست و پول دارم. یه جورایی داره حس و حال زندگی جدیدشو بعد از قرارداد بستن با لیبل ترویس اسکات میگه که واقعا هم حس خیلی خوبیه. این ترک استایلش شبیه ترک‌های قدیمی پلی بوی کاردی و لیل اوزی ورته. خود ترویس هم همچین ترک‌هایی داشته. این آهنگم میره تو پلیلیست خود من. ترک هفتم ولور با همکاری دان تالیور و شیک وست. ولور یه پارچه مخمل نرم و لوکسه. اسم یه برند لباس هم هست. بیتش سینتی نرم و گرم داره، فضای مدیتیشن و ملایم داره. یه صدای استفاده شده که با های هت و ایناش هماهنگ نیست. تو این ترک از لایف استایل لوکس و کلکای زندگیشون میگن، راجع به دوست دختراشون میخونن و قدرتشون توی رپ. این ترک هم کلا راضی کننده نبود. ترک هشتم کانتست با همکاری تراویس اسکات و سوفیگو. کانتست به معنی مسابقه است. بیت این ترک ریج و فضای باحالی داره، فضای همون رقابت و مسابقه رو با آدم میده. ترویس این ترک رو با کاراس ملودیک خودش شروع میکنه که اونم خوب اجرا میکنه و جالب بود. ورس ترویس هم ملودیکه. این ترک بیشتر تو سبک جدید پلی بوی کاردیه که تو آلبوم آیم موزیکش داشت. اون آلبوم هم قبلا تحلیل و بررسی کردم، لینکش رو این بالا میذارم، پیشنهاد میکنم ببینید. تو این ترک هر دو آرتیست راجع به زندگی لوکس خودشون صحبت میکنن و موفقیتشون توی حوزه موسیقی و میگن تو این بازی انقدر خفنیم که هیچ رقیبی نداریم. خودشونو گاد میدونن. خود ترویس یه ترک داره Stop Trying to Be God. به معنی این بود که خودتو خدا ندون. بیا پایین داداش، سرمون درد گرفت. الان باید به خودش بگی. گوزی و اغراق جزء رپ، نمیتونی به کسی خورده بگیری. شبیه ترک میستر ریج تریپی رد هم هست که با پلی بوی کاردی خونده بود. ترک نهم I Love My Bitch با همکاری شیک وست و تراویس اسکات. اون ترک هم با موزیک ویدیوش تحلیل و ترجمه کردم که بعد از این ویدیو میاد، لینکشو واسهتون میذارم. ترک دهم Where Was You با همکاری تراویس اسکات، پلی بوی کاردی و فیوچر.
بیت این ترک رو فیلتی پرودوسر پلیبوی کاردی زده که دقیقاً فضاش مثل ترک آلبوم آی ام موزیک پلیبوی کاردیه. نمیدونم این سازش چیه ولی خب مثل این استرینگای ژاپنیه، حس اونا رو به آدم میده. طبق معمول وقتی پلیبوی و تراویس و فیوچر با هم دیگه میخونن ترک گنگه دیگه. تو بیت یه ملودی حماسی هم اضافه میشه که خیلی خفنه. این ترک با اینترو بامبی شروع میشه دوباره، بعدش هم با کارس آقای بامشات پلیبوی کاردی ادامه پیدا میکنه که ترکیب بامشات با شیطانه. یه ساز پیانو مانند هم بهش اضافه میشه تو قسمت دوم. این ترک بیشتر شبیه ترک تو کجا بودی از هیچکس میمونه. منظورش اینه که زمانی که ما داشتیم میترکوندیم و میگفتیم این مارکتو ترکای خفن میدادیم، تو کجا بودی که الان بیای واسه ما شاخشی؟ حالا مخاطبشون هر کسی میتونه باشه. دوباره از چیزای مختلف فلکس میکنن، از ثروتشون و شهرتشون که همیشه میخونن. میگه اونتادور میرونم، چینمو میندازم، تو جت شخصی میرم. فیوچر هم که 1000 بار این چیزا رو گفته تو ترکش. دوباره در مورد ثروت و شهرتش میگه از صفر شروع کردیم. اصطلاح معروفی دارن که میگن از گل اومدیم. Started from the mud و کلا میگن از صفر شروع کردیم و به این جایگاه رسیدیم. تو کجا بودی که بخوای راجبمون حرف بزنی و قضاوت بکنی؟ سختی کشیدیم و این حرفا. تراویس هم همین حرفا رو میزنه، پلیبوی هم همینا رو میگه. منتها لحناشون فرق میکنه دیگه، هر کسی یه جور متفاوتی اینو بیان میکنه. کلا ترک با اینکه سبکش جدید بود، ترک بدی نبود، متوسط دیگه، زیاد خوب نبود زیادم بد نبود. اونجوری که گفته بودن وا این ترک خیلی خفنه اونجوری نبود. حالا نمیدونم شاید بعداً نظرمون عوض بشه ولی الان نظرم اینه. ترک 11 هم نو کامنتس با همکاری دان تالیور. این ترک دان تالیور هم ملودیکه و در مورد دوست دختر خودش میخونه. کلا هم یه ورس داره و بیشتر در مورد اینه که ببین نظرات کامنت ها و فضای مجازی واسط مهم نباشه یا همدیگه رو دوست داشته باشیم. از لحاظ قیافه‌ای چون 100% دوست دخترش ازش سرتره دیگه. خاطر همین تو کامنتاش هم زیاد اینو مینویسن. اینم گفته کامنتاتو ببند. و کسی که تو رو دوست داشته باشه اصلا نظر مردم واسش مهم نیست. یه بچه ازش داری دیگه، حالا اگه تو رو دوست داشته باشه میمونه. اونور کلا حساشون با هم دیگه لحظه‌ایه. واسهشون مهم نیست که 10 تا بچه داری نداری. تو لحظه اگه تو رو نخوان بای بای خداحافظ. این ترک با اینکه ملودیک بود متوسط بود. میدونی انتظارم از دان تالیور خیلی بالاتر از این حرفا بود. کسی که ترک‌های نو آیدیا رو خونده یا ترک کلپ رو خونده، ترک‌های مثل اینبرست، ترک 12 هم بیپ بیپ با همکاری تراویس اسکات و صحبابی. این ترک با فضای آرامش بخش و آرومی که داره و ملودیش که مثل صدای زنگه خیلی فضای جالبی داره. خودم این ترک رو دوست داشتم، یه نوع نوآوری هم بود. بیپ بیپ صدای زنگ تلفنه. انگار سبک ترپ رو با ملودیای شرقی ترکیب کردن. خیلی خفن شده. این ترک هم بیشتر عاشقانه است و در مورد ارتباطشون با دختر میخونن و عشق و حالایی که حالا با هم دیگه میکنن. بیشتر وایبش مثبت و حس و حال خوبی رو به آدم میده. توی آهنگم بیشتر طرفشون رو دعوت میکنن که ارتباط نزدیکتر و صمیمیتری باهاشون داشته باشه. ترک 13 هم BPT با همکاری تراویس اسکات، تایلا و وایبس کارتل. سبک این ترک افرو و ملودیکه. PBT مخفف پریدی براون تینگ به معنی چهره قهوه‌ای زیباست. از اسم ترک مشخصه که عاشقانه است و در مورد عشق و علاقه به یارشون میخونن. مایکل جکسون هم یه ترک داشته به اسم PYT پریدی یانگ تینگ که این ترک رو از اون الهام گرفتن. ترک‌های افرو رو خودم خیلی دوست دارم. صدای بهشتی و آرامش بخش تایلا هم اینجا خیلی به ترک کمک کرده. خواننده جامائیکایی وایبس کارتل هم میاد سبک افرو جامائیکایی خودش رو به نمایش میذاره. خیلی دوست دارم لحناشونو. ترک 14 هم شاین با همکاری تراویس اسکات و گلوریلا. بگلی بابلی بگلی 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 جیگلی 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 اخماتو واکن. دهنت سرویس، من یاد جیگلی جیگلی امیر تتلو انداخت. امیدوارم به زودی آزاد بشه. کنم زیادی نشست تراویس اینجا. این ترک هم بیتش بیشتر حماسیه، صدای ساکسیفون و ترامپت توری داره. حالا دقیق نمیدونم چیه. زیاد ملودیشو دوست نداشتم. وایب خود ترک خفنه. گنگ ترکیبی از ریج و ترپه. شاین به معنی درخشیدنه. این ترک سامپل شده از ترک بد بویز از شاینه که دهه 2000 خونده شده. تراویس و گلوریلا پانچای باحالی میزنن و تو این ترک ثابت میکنن که حرفی واسه گفتن دارن. این ترک و ورساشون هم وایرال شده. کلا این آهنگ وایب و انرژی بالایی داره و بیشتر گنگه دیگه. تو گنگ هم از مواد و دختر پول میخونن دیگه. اسلحه پول. کلا ترک بعدی نبود ولی خب بازم خودم دوست نداشتم. ترک 15 هم اوتساید با همکاری تراویس اسکات و NBA یانگ بوی. تراویس اسکات یه ترک اوتساید هم تو آلبوم‌های قبلیش داشته که کنم خودش یادش رفته بود. معمولا نباید دو تا ترک به اسم بدی. این ترک یه بیت دارک ترپ خفنی داره که وایب خیابونی بودن و گنگ بودن رو میده. اکثر ترک‌های NBA یانگ بوی هم همین سبکه. اوتساید به معنی بیرونه و از جسارت گنگستر بودن تو خیابون تو شب میگه. بیتش واقعا خفنه. کاروسش رو تراویس میخونه که ملودیک و گنگه. تراویس تو ورسش از مواد و پول و دختر میخونه. آخرش هم یه ذره از گنگستری میخونه.
گنگستر نیستی خب داش من نباید بخون. NBA یانگ بوی هم که کلا ورسش گنگستریه دیگه. کسایی که عضو گروهای گنگن کلا همون سایدو گرفتن و میرن جلو. ورسش خفنه ولی خب صداش تو مخه دیگه. اولا باهاش حال میکردم ولی بعدن دیگه نتونستم باهاش ارتباط بگیرم. ولی در کل ترک خفنیه. میذاریم تو پلی لیستمون. ترک 16 ام کن استاپ با همکاری دان تالیور و فیوچر و ولید سنسی. بابا این ترک یه ترپ هارده، ملودیش که فوق العاده است. با ورس ملودی که دان تالیور شروع میشه که خیلی خفنه. کلا این ترک هایپر و خیلی هارده، بیسای خیلی سنگین و کوبنده داره. فیوچر هم تو این ترک کلا کاروس میخونه که کاروسش هم خیلی خفنه. صدای ملودی که دان تالیور تو این ترک روح از بدن آدم جدا میکنه. ورس دو هم این خواننده رو من نمیشناسم، حالا بازم بدی نمیخونه. ولی در کل ترک خفنی بود، میذاریمش تو پلی لیستمون. کن استاپ هم به معنی اینکه نمیتونیم وایسیم، باید پیش بریم. ترک 17 و ترک آخر این آلبوم فلوریدا فلو با همکاری تراویس اسکات و کودک بلک. این ترک هم یه ترپ هارد و اولش اسلو شروع میشه، بعدش بیت سویچ داره، خیلی خفنه. هم کودک بلک هم تراویس اسکات اجرای خیلی خفنی دارن، انتظارشو نداشتم. تو این ترک بیشتر از سبک زندگی و لایف استایل لوکس خودشون میخونن. در مورد ارتباطشون با دخترا میخونن، راجع به اینکه چجوری با دشمناشون برخورد میکنن هم میخونن. این ترک کلا 3 تا ورسه. ورس اول تراویس اسکات، ورس دوم مشترکن، ورس سوم هم کودک بلکه. فقط یه اینترو داره، کاروس هم نداره، آخرش هم یه بریج داره. بیت این ترک هم تیکیف زده، به خاطر همون خیلی خفن بوده دیگه. تیکیف هم یکی از پرودوسرهای خفنه. بونوس ترک اول یا ترک 18 این آلبوم د ویزارد با همکاری تراویس اسکات. بیت این ترک حالت نیمه فضایی داره و تراویس اینجا صداش شبیه کید کادی شده. ویزارد به معنی جادوگره. تو این ترک تراویس در مورد روند رسیدن خودش به شهرت صحبت میکنه و سختیایی که تو مسیر موفقیتش داره رو میگه. دوباره در مورد مواد و پول و دختر میخونه. در مورد عشق و حالایی که میخونه با جزئیات توضیح میده. توی ورسایی که بیت باحالی داره که میگه تفنگمو در میارم و از سیزا مقابل این رپرها محافظت میکنم. این میتونه یه نشونه باشه که شاید سیزا و تراویس با هم دیگه رفتن تو رابطه. ترک خوبیه، وایب باحالی هم داره، فقط یه نواخت و خسته کننده است. تنها ایرادش همینه، وگرنه ترک خفنیه. ترک دویزارد هم میره تو لیستمون. ترک 19 هم تریپ اوت با همکاری شکوس و ییت. این ترک ترکیب سبک ریج و ترپه، یه ملودی الکتریکی داره که آدمو یاد سگا اینا میندازه. بیت این ترک خیلی هایپره، آدمو کلا از جاش یه دفعه بلند میکنه. دراپ خفنی داره. شیکوس و ییت با هم دیگه کاروسو میخونن. کاروسش هم خیلی پر انرژیه. تریپ اوت به معنی اووردوز کردن رو مواد زدن زیاده که همون قاطی کردن میشه. میگه مالی میزنیم، پرکس میزنیم، حالت دختره رو میگه، پول خرج میکنیم، let's take a trip، یه تریپ کنیم، اسید مسید چه کاریه، ماشروم میخوان بزنه دهنتون سرویس. ورس ییت و فلوش یه خورده آرومتر و اسلوتره. بلافاصله بعد از ورس ییت ورس شکوس میاد، یه دفعه میاد با فلوی هاردکورش میگه ای پشت سر هم بدون وقفه میخونه. چند تا فلو عوض کرد ولی به نظر خودم ورس شکوس خیلی بهتر بود، خیلی خفن بود، اصلا انتظارشو نداشتم. این ترک هم 100% میره جز ترکای خفن این آلبوم تو پلی لیستمون. ترک 20 و آخر این آلبوم 110 ساوث با همکاری ولید سنسی و لاکچری تکس. تو اکثر ترک‌های این آلبوم صدای بامبی استفاده کردن. جک بویز هم اومدن مثل فیوچر که از صدای پرادیجی استفاده کرده بود تو آلبوم خودش، از صدای بامبی استفاده کرده تو اینترو و اوترو ترکش. اون آلبوم فیوچر و مترو بومین رو قبلا تحلیل و بررسی کردم، لینکش تو چنل هست، اگه دوست داشتید برید ببینید، اونم خیلی خفن بود. یه بیت هیپ هاپ خفن وست کوست داره این ترک، مثلا قبل اینکه ورسا بیادو بخونن آدم وایبشو میگیره. ورس ولی یه خورده اسلوتره ولی صداش چون خشن‌تر و هاردتره شاید یه خورده قوی‌تر به نظر برسه، ولی ورس دو لاکچری تکس خیلی خفن‌تر میخونه. یه کاراس ساده هم داره که I don't care bitch please I don't care I don't give a fuck، همچین چیزایی میخونن. کلا سبک ترک گنگستریه دیگه، راجع به چیزای گنگستری و خیابون میخونن. اسم این ترک هم کد محله‌ای لس آنجلس کالیفرنیاست، پیش شماره‌شه مثل 021 و 026 که کد تهران و کرجه. کلا از محل و منطقه‌شون میخونن و دفاع میکنن از اونجا. خب اینم از تحلیل آلبوم جک بویز. در کل آلبوم خوبی بود، درسته یه چند تا ترکش خوب نبود ولی بدون تعصب با این آلبوم حال کردم. شما مثلا بنویسید که از کدوم ترک بیشتر خوشتون اومد، از کدوم ترک بعدتون اومد، با هم دیگه تو کامنت ها راجعش صحبت میکنیم. دمتون گرم که تا اینجا با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، بدرود.